با عرض سلام و درود خدمت تمامی بینندگان محترم تلویزیون آریا، من حسین فرامرزی هستم، وکیل رسمی دادگاه‌های ایالت بریتیش کلمبیا در کشور کانادا، و امروز در خدمتتون هستم با قسمت دیگری از برنامه لیگل تیپس یا نکات حقوقی. بحث امروز ما در مورد نحوه شکایت کردن و یا دفاع کردن از خودتون در دادگاه‌های اسمال کلیمز یا اختلافات کوچک و کمتر از 25,000 دلار است. همانطور که تو برنامه های گذشته بنده عرض کردم، ما دادگاه های مختلفی داریم در کشور کانادا. یکی از اون دادگاه ها دادگاه پروینشال کورت یا دادگاه ایالتی هست که قسمتی از آن اسمال کلیمز نامیده میشه که مربوط به دعاوی حقوقی و مدنی کمتر از 25,000 دلار هست. هدف بنده از این برنامه این هستش که به شما عرض بکنم چگونه شما میتونید از شخصی شکایت بکنید یا از خودتون دفاع بکنید در این دادگاه ها. و دلیل این اون هستش که اگر شخصی برای مثال یه چکی داشته باشه 700 دلار و چک برگشت خورده باشه، یا قرارداد 2,000 دلاری باشه که قرارداد فسخ شده باشه، از نظر اقتصادی شاید برای شما به صرفه نباشه که بتونید وکیل استخدام بکنید و وکیل این کار رو برای شما انجام بده. برای همین من دوست دارم که تو این برنامه به شما عرض بکنم که شما چگونه خودتون میتونید شکایت بکنید در این دادگاه و یا از خودتون دفاع بکنید. قبل از اینکه مراحل شکایت کردن یا دفاع کردن در دادگاه اسمال کلیمز رو بنده بیان بکنم، یکی دو تا واژه حقوقی هستش که باید برای شما شرح بدم. در دادگاه اسمال کلیمز شخصی که شاکی هست و شکایت میکنه کلیمنت نامیده میشه، و کسی که ازش شکایت میشه دیفندنت نامیده میشه. نکته دوم این هستش که دادگاه اسمال کلیمز شعبه های مختلفی داره. تو ونکوور، نورث ونکوور، ریچموند، نیو وست مینستر، کوکویتلم و جاهای دیگه دادگاه اسمال کلیمز شعبه داره. و این مهم هستش که شما کدوم شعبه دادگاه اسمال کلیمز پرونده خودتون رو شروع بکنید. شما باید پرونده خودتون رو در نزدیکترین شعبه دادگاه اسمال کلیم شروع بکنید که دیفندنت یا کسی که ازش شکایت شده زندگی میکنه، یا دیفندنت داره بیزینسش رو انجام میده، یا اینکه موضوع شکایت در اون منطقه اتفاق افتاده. برای مثال اگر شما تو ونکوور زندگی میکنید و کسی که میخواین ازش شکایت بکنید توی ریچموند زندگی میکنه، شما باید در دادگاه اسمال کلیمزی که در ریچموند هستش شکایت خودتون رو طرح بکنید. وقتی که شما تعیین کردید که کدوم شعبه دادگاه اسمال کلیم شما باید شکایت بکنید، شما باید فرم شماره 1 که نوتیس آف کلیم نامیده میشه و یه فرم یک صفحه‌ای هستش رو پر بکنید. این فرم رو شما میتونید آنلاین از خود وبسایت اسمال کلیمز بگیرید، یا اینکه میتونید به خود دادگاه مراجعه بکنید و این فرم رو ازشون درخواست بکنید. در این فرم شما باید مشخصات خودتون، مشخصات طرفی که ازش داره شکایت میشه و موضوع شکایت و مبلغ غرامت رو بیان بکنید. وقتی این فرم پر شدش، مرحله بعد مرحله فایل کردن هستش، به این معنا که شما این فرم پر شده و امضا شده رو باید ببرید به اون شعبه اسمال کلیم و هزینه 100 دلار تا 150 دلار به دادگاه پرداخت بکنید و دادگاه این فرم رو وارد سیستم قضایی ایالت بریتیش کلمبیا بکنه و به شما یک فایل نامبر بده. بعد از اینکه این
فرم فایل شد، مرحله بعد مرحله سرو کردن هستش. به این معنا که شما باید مطمئن بشین که دیفندنت یا شخصی که ازش شکایت شده حتما آگاه بشه از این موضوع شکایت و از این پرونده‌ای که به جریان افتاده. برای همین کار شما یا نماینده خودتون میتونین شخصا این فرم رو به دیفندنت تحویل بدید، یا اینکه میتونین از رجیسترد میل استفاده بکنین و این فرم رو پست بکنین برای دیفندنت. پس از این مرحله دیفندنت به شرط اینکه در ایالت بریتیش کلمبیا زندگی بکنه 14 روز فرصت داره که پاسخ بده به شکایت شما. برای این کار باید فرم شماره 2 که ریپلای نامیده میشه و پر بکنه. در این فرم دیفندنت باید اسم خودش، مشخصات خودش و مشخصات شخص شاکی رو بیان بکنه و بگه که آیا به موضوع شکایت کانسنت میکنه، آیا قبول میکنه این موضوع شکایت را، یا اینکه باهاش مخالفت میکنه و میخواد بره دادگاه. پس از اینکه این فرم ریپلای پر شد، دیفندنت دوباره باید بره به اون شعبه اسمال کلیم، این فرم رو فایل بکنه، هزینه فایل کردن رو بده و باز دوباره این فرم رو سرو بکنه روی کلیمنت یا شخصی که شاکی بوده. از این مرحله به بعد بستگی به نوع پرونده و مقدار غرامتی که شخص شاکی از شخص متشاکی درخواست میکنه ممکنه مراحل مختلفی پیش بیادش. ممکنه میدییشن یا ستلمنت کانفرنس به وجود بیاد، به این معنا که دو طرف شکایت با هم بشنن و بتونن به صورت مصالحه آمیز و بدون رفتن به دادگاه این اختلاف رو حل بکنن. اگر این اتفاق نیفتاد ممکنه سامری ترایل یا سیمپلیفاید ترایل یا خود ترایل انجام بشه، به این معنا که دادگاه وقتی رو به دو طرف پرونده میده، وقتی تعیین میشه و بعد این افراد به دادگاه میرن و در مقابل قاضی پرونده رو مطرح میکنن و قاضی هستش که در مورد پرونده نظر میده. هدف بنده از تهیه این برنامه این بودش که به شما نحوه شکایت کردن یا دفاع کردن از خودتون رو در دادگاه های اسمال کلیمز بیان بکنم. این دادگاه مخصوص پرونده های حقوقی و مدنی کمتر از 25,000 دلار هستش و قوانین حقوقی به صورتی اجرا میشه در این دادگاه که افراد معمولی که وکیل هم نیستند بتونن از خودشون دفاع بکنن یا شکایتشون رو مطرح بکنن. مراحل این دادگاه ممکنه بین 4 ماه تا 20 ماه طول بکشه. اگر شما اطلاعات بیشتری در این زمینه نیاز دارید میتونید به وبسایت خود دادگاه مراجعه بکنید، اونجا اطلاعات بیشتری در این زمینه شما میتونید پیدا بکنید. همچنین ارگان‌های دیگری وجود دارند که به صورت رایگان این خدمات رو به شما عرضه می‌کنند. یکی از این ارگان‌ها LSLAP یا Law Student Legal Advice Program هستش که دانشجویان سال اول و دوم حقوق در دانشگاه UBC این خدمات رو عرضه می‌کنند.